چطورید بچه‌ها؟ به کانال خودتون خوش اومدید. امروز با هم دیگه می‌خوایم ماجرای اسنیچ کردن یانگ تاگ رو کامل بررسی کنیم. لایک و سابسکرایب و کامنت یادتون نره. بدون معطلی بریم سراغ این ویدیو. رپ یه جنگ نرمه بین من و خودم، این دفعه فریستایل میخوام بی تورنده کنم. همین ملودی ساده شده گنگ کلن، آوانس بدم شاید تلفاتو کم کنم. داستان آدم فروشی یا اسنیچ کردن یانگ تاگ برمیگرده به سال 2022 که پلیس کل اعضای این لیبل رو به خاطر کارهای خلافکارانه و گنگستری بازداشت کرد. اعضای فعلی این لیبل مالکش یانگ تاگ، استریک، تی شاین، یانگ کیو، 1300 سینت و ناین ویشسن. یه سری آرتیست هم از جمله گانا، لیل کید، لیل داک، یک گادی و پرودوسرایی مثل ویزی و تربو قبلا عضو این لیبل بودن و الان دیگه نیستن. قبلا یه ویدیو راجع به دستگیری اعضای وایسل و آزادی گانا ساختم، لینکشو این بالا میذارم، پیشنهاد میکنم اونو حتما ببینید. پرونده لیبل وایسل کلی شاکی داشت و موضوعات مختلفی هم داخل این پرونده بود. چیزایی مثل قتل و آدمربایی و مواد فروشی که تو دادگاه از هر کدوم از اعضای لیبل به صورت جداگونه بازجویی میکنن. فیلم بازجوییشون پخش میشه و تنها کسی که اعتراف میکنه به جرمای وایسل گانا بوده و به خاطر اعترافش از جرمش کم میشه و سریع آزاد میشه. یانگ تاگ هم از این عصبانی بوده که کل اعضای لیبل ساکت موندن و هیچی نگفتن، ولی فقط تو گفتی که وایسل کارای گنگستری خلاف میکنه و باعث شدی که کل لیبل مجرم شناخته بشن. خلاصه یانگ تاگ هم بعد از 2-3 سال با هزار تا بدبختی و شرط و شروط از زندان آزاد میشه. کلا این اتفاق باعث شد که بیشتر رپرایی که با گانا دوست بودن و باهاش کار کرده بودن دشمنش بشن. کلا جو سنگین و فشارهای زیادی رو گانا بود. خیلی هم دیسش کرده بودن و توش کلا گفته بودن رتی و هزار تا فوش بهش داده بودن، تا اینکه رسیدیم به یه هفته پیش که یه وایسی از اعترافات خود یانگ تاگ پخش شد که تو زندان اسم یکی از اعضای لیبل وایسل به اسم پیوی روسکو رو میفروشه. اون پرونده هم با این پرونده جدیدشون کلا فرق میکنه. این ماجرا به سال 2015 برمیگرده که لیل وین و یانگ تاگ با هم دیگه دشمن بودن. دشمنی این دوتا هم به خاطر این بود که لیل وین تو اون سال درگیر قراردادش با بردمن و لیبل کشمانی بود. یانگ تاگ که شاگرد بردمن محسوب میشد، خیلی سریع داشت پیشرفت میکرد و مشهور میشد. میخواست یه آلبوم بده و اسم آلبومش رو بذاره کارتر 6. کارتر اسم سری آلبومای لیل وینه که اسم فامیلی خودش هم هست. ولی چون اون موقع لیل وین با کشمانی مشکل داشته، این حرکت هم به چشم لیل وین هم به چشم طرفداراش بی‌احترامی محسوب میشد. آخرش هم اسم آلبومش رو کرد بارتر 6. این جریان باعث شد تنش‌ها بین خود آرتیست‌ها و طرفداراشون هم بیشتر بشه. این داستانا ادامه پیدا کرد تا رسیدیم به آوریل 2015 که بعد از یکی از کنسرت‌های لیل وین تو شهر آتلانتا به یکی از اتوبوس‌های تورش شلیک شد. تو جریان این تیراندازی کسی کشته نشد، ولی چند نفر آسیب دیدن. چند وقت بعدش پلیس آتلانتا گزارش داد که پیوی روسکو، یکی از اعضای وایسل، به اون اتوبوس شلیک کرده بوده و دستگیر شده. جالب اینجاست که تو دادگاه پیامک‌ها و تماس‌های رد و بدل شده بود که نشون میداد روسکو همون شب با یانگ تاگ و بردمن در ارتباط بوده. پلیس ادعا کرده که بردمن بعد از تیراندازی با روسکو تماس داشته. پیوی روسکو هم گناهکار شناخته شد و زندانی شد. یانگ تاگ و بردمن هم دخالت تو این تیراندازی رو انکار کردن. با این حال این ماجرا باعث شد دشمنی بین یانگ تاگ و لیل وین بیشتر بشه. تا همین چند وقت پیش هم ثابت نشده بود که کار یانگ تاگه، تا اینکه یه فایل صوتی از بازجویی یانگ تاگ تو سال 2015 همین چند وقت پیش پخش میشه که تو اون فایل صوتی یانگ تاگ اعتراف میکنه که پیوی روسکو بوده که به اتوبوس لیل وین شلیک کرده. به خاطر همین همه میان تو فضای مجازی یانگ تاگ رو رت و اسنیچ خطاب میکنن و اکثر رپران به این موضوع واکنش نشون دادن. و حرف مشترک همشون این بوده که تویی که خودت به گانا میگفتی اسنیچ و آدم فروش، خودت چرا پیوی روسکو رو فروختی؟ حداقل گانا اسم کسی رو نیاورد، فقط به سوالای بازپرس جواب بله داد، ولی تو شخصا اسم طرفو آوردی. بعدش هم یانگ تاگ کلی توییت زد و راجع به رپرهای مختلف صحبت کرده و کلا عین کانیه وست به همه پریده. من فکر میکنم یانگ تاگ خودش از قصد این حواشی رو راه انداخته تا آلبوم یوایسکاری رو که میخواد امسال دراپ کنه بیشتر فروش بره و دیده بشه. بریم ببینیم به کدوم رپرها پریده و حواشیشو بررسی کنیم. آخرش مشخص میشه که این حواشی فیک بوده یا نه. یانگ تاگ اول اومده راجع به کندریک لامار صحبت کرده و گفته اون هیچ وقت بزرگتر از دریک نمیشه. یانگ تاگ از کندریک به خاطر ندادن فیچر تو آلبوم بیزنس بیزنس ازش انتقاد کرده و اونو با دریک مقایسه کرده. یانگ تاگ گفته ستاره‌های مثل کندریک باید از دیگران حمایت کنن و چون دریک از استعداد حمایت میکنه ولی کندریک نمیکنه، به خاطر همین هیچ وقت کندریک بزرگتر از دریک نمیشه. این اولین حواشیش بوده. باید ببینیم کندریک به این موضوع چه واکنشی نشون میده. کندریک هیچ وقت نمیاد توییت بزنه و استوری بذاره، میاد مستقیم دیس میده. 6ix9ine هم از این فرصت سوء استفاده کرده و هی اومده گفته دیدی
دیدید من گفتم اینا خودشون رتن. اومده چند تا مصاحبه کرد و هی داد و بیداد میکنه اونجا من راست گفتم اینا فقط آدم فروشن و این حرفا. 6ix9ine هم استاد حاشیه است و میخواد ترک بده فکر کنم، به خاطر همین حواشی ایجاد کرده. یه سری رپرها کلا حاشیه‌ان دیگه، ترک خوب زیاد ندارن. رت اعظم هم از اون دسته رپراست. یانگ تاگ توی وایس راجع به لیل درک هم صحبت کرده، از دستش ناراحت بوده که چرا بهش ورس نداده واسه آلبومش و بهش تیکه انداخته و گفته تو اینترنت کارهای چرت و پرت زیاد انجام میده. یانگ تاگ کلا کریر خودش رو داغون کرد. لیل درک بدبختم که تو زندانه، دستش از دنیا کوتاه، همه دارن مفبریش میکنن و بهش تیکه میندازن. یکی از اعضای OTF به اسم OTF توین یه استوری گذاشته و خطاب به یانگ تاگ گفته اوه چه تیکه‌ای به یانگ تاگ انداخته. گفته اون مثل جندا پشت سر این اون حرف در میاره. من هیچ وقت به یه کاکاسیایی که میکاپ داره و دامن میپوشه اعتماد ندارم. داره به کاور آلبوم یانگ تاگ اشاره میکنه که لباس زنونه پوشیده بود. یانگ تاگ زیاد از این کارا کرده. یانگ تاگ هم اومده جوابشو داده و گفته شما معتادای تازه وارد OTF بدونید که با هزینه خودم برایان استیلو فرستادم کمک لیل درک. OTF تو اینم دوباره جواب یانگ تاگ داده و گفته کدوم پرونده، تو بعد امروز اونو میفرستادی اونجا، اما خب به هر حال نیازی به کمک مالی از یه رت نیست. 6ix9ine هم راجع به جفری استوری گذاشته و گفته 85% رپرای زیرزمین رتن. کلا 6ix9ine هم همیشه پشت ماجرا قایم میشه، پشت صحنه تیکه غیر مستقیم میندازه. یه تماس از یانگ تاگ و دوست دختر فعلیش پخش شده که قیافه گلوریلا رو مسخره میکنن، یه خیلی زشته، اصلا باهاش حال نمیکنم. بعدش هم میاد یه توییت میزنه و ازش عذرخواهی میکنه. گلوریلا هم خطاب به یانگ تاگ گفته این همون نگاست که دم به دقیقه دهن گوشیمو سرویس کرده، هی زنگ میزنه بفهمه رنگ چشام چیه. توی یه وایس دیگه هم که از یانگ تاگ پخش شده گفته که گانا از اطرافیاش و آرتیستای دور و برش پول میدزدیده. نمیدونم، هر کدوم از این حرفا نیاز به ثابت کردن داره. گانا هم هیچی نگفته. یانگ تاگ توی یه تماس دیگه تو زندان به آندری 3000 و جی کول هم تیکه انداخته. تو صحبتش گفته NBA یانگ بوی بزرگترین آرتیست یوتیوبه، چرا جی کول باهاش فیت نمیده؟ به جی کول گفته تو هیچ وقت بیشتر از اون نفروختی. مردم هم خیلی موزیک تو دوست ندارن. این فقط بازیه، مثل فوتبال، همه با هم بازی میکنن. درست وسط این جنجال و حاشیه‌ای که یانگ تاگ به پا کرده، یه دیسترک با موزیک ویدیو ازش لیک شده به اسم Closing Arguments که به معنی تموم کردن بحثاست. این ترک رو با موزیک ویدیوش تو ویدیوی بعدی بررسی میکنیم. بریم ادامه حواشی یانگ تاگ که اومده عکس مرحوم لیل کیدو گذاشته و گفته باید به اون خیلی بیشتر از شما کاکاسی‌ها بها میدادم. منظورش اینه که اون از شما واقعی‌تر بود، حداقل اون کسی رو نفروخته. یکی از اعضای وایسل هم به اسم اسلایم لایف شادی که تو ترک دیس شده اومده یه استوری گذاشته، گفته خیلی کیوت بود، اینو نگاه کن. همه پشماشون ریخته، پریدن به هم. یه نفرم اومده ادعا کرده که یه تماس 28 دقیقه‌ای از یانگ تاگ داره که داره پشت سر دریک بد و بیرا میگه. تو یکی از تماس‌های لو رفته دیگه از یانگ تاگ اومده به تریپی رد هم تیکه انداخته و گفته فقط تریپی میره سمت دخترای مثل گلوریلا. تریپی رد هم اومده واکنش نشون داده و گفته اصلا دنبال بیف نیستم، از هیچ کس خوشم نمیاد و تو لاین خودمم، چون این سنت منو اینجوری کرده، همه فیکن، فقط دنبال ترک بعدیان، فقط میخندن و پشت سر بقیه حرف میزنن. و گفته همه یه زمانی باهاش موزیک میساختن و سعی میکردن موزیکاشونو بهتر کنن، ولی الان هر رپر سمت یه نفر رو میگیره. یه وقتی هم یکی میفته زمین همه میخوان لهش کنن. جالب اینجاست که اونم گفته جوی که راه افتاده فیکه. یه وایس دیگه از یانگ تاگ پخش شده که از فیوچر بد میگه وقتی من سوپر استار شدم جنده بازیمو تموم کردم، اما این کاکاسی‌ها وقتی سوپر استار میشن سری میچسبن به جنده ها. بعدش هم گفته تو باید تمام وجودتو بذاری واسه بچه‌هات، نه واسه جنده ها، این راه اشتباهیه. فکت خوبیو گفته. دیجی آکادمیس هم که یه یوتیوبر و استریمره، قبل از اینکه مصاحبه جدید یانگ تاگ پخش بشه گفته که یانگ تاگ باید قبول کنه که با کاراش زندگی خیلی‌ها رو نابود کرده. یه وایس دیگه از یانگ تاگ پخش شده که واقعا شورشو در آورده و خطاب به مترو بومین دریک میگه مترو برای آلبومش مرگ مادرشو بهونه کرده و ورس دریکو حذف کرده. خطاب به دریک هم گفته از دریک شاکی هم که چرا واسه آزادی داداشش با رئیس جمهور صحبت نکرده که مثل NBA یانگ بوی عفو رئیس جمهور بخوره. تو ادامه هم گفته دریک خیلی احمقه، اون احتمالاً به مترو تسلیت خشک و خالی و احمقانه تحویل داده، اون همیشه از اسمش سوء استفاده ابزاری میکنه. یعنی یانگ تاگ مثل زنا افتاده خاله زنک بازی و هی پشت سر اینو غیبت کردن. نمیدونم آخر عاقبتش چی میخواد بشه. دوباره تو ادامه گفته مترو آدمی نیست که اونجور که بقیه ازش میخوان کار انجام بده، اون کار خودشو میکنه و شجاعه که به دریک میتونه مستقیم بگه کارتو دوست ندارم. یانگ تاگ این دفعه اومده به فیوچر تیکه انداخته، اونم به خاطر اینه که فیوچر حاضر نشده بوده که یه اجرا به اسم فری تاگ انجام بده. بهش تیکه انداخته و گفته تو یه آدم واقعی نیستی، از هر طرف نگاه میکنم پلشتی. پشما. تو ادامه هم خطاب به فیوچر گفته اون چی نمیدونه راجع به چیزای روزمره، طرف رسما کسخله، به جز موزیکی چی حالیش نیست. میگه منو تو استودیو صدا میکنه که چطور موزیکو استارت بزنیم، ولی وقتی کس میبینه هوش از سرش میپره و دیگه صدام هم نمیشنوه. نمیدونم خودتو چطور میخوای جلوه بدی، رسما یه احمقی. چه فکتایی از فیوچر گفته، باید ببینیم که واکنش فیوچر چیه. یانگ تاگ جدیدن با بیگ بنگ مصاحبه کرده که بریم مهمترین تیکه هاشو با هم دیگه ببینیم. I made him a millionaire. راجع به گانا میگه من اونو میلیونر کردم. I bought his first apartment.
میگه من واسش اولین آپارتمانشو خریدم. that he lived in. I bought it with my money. میگه من خریدم با پول خودم. I made him put his money up. Keep your money. I bought it with my money because I had a little extras. میگه من بهش گفتم پول خودتو نگه دار، با پول من بخرش که بتونی پیشرفت کنی. این داستان حمایتش که میگه اگه واقعی باشه، واقعا نباید گانا باش همچین کاری میکرد. حداقل حرمت رفاقتش رو نگه می‌داشت. I bought that shit. I went half and half with you to buy your mama house. میگه من بهت کمک کردم، نصف پولی که می‌خواستی واسه مادرت خونه بخری من دادم. Mama first house, get her out of the hood. من کمکت کردم که مادر پدر تو از منطقه فقیرنشین نجات بدی و ببری یه منطقه درست حسابی. Did that. Me. I told you to go down there to the country town and get your daddy. No matter what your differences is with your daddy. I told you that. میگه من کمکت کردم که برو پیش پدر تو بهش کمک کن. I know for a fact, me personally, I know your dad don't look at you like a real nigga. I میگه من میدونم که بابات تو رو به یه چشم مرد واقعی نمیبینه. my man's. Your dad is my OG. I made you go get your dad. I made you reunite with your family and do the right thing. I just poured my all into him, bro. I gave this nigga more time than my children, bro. میگه من با گانا بیشتر از بچه‌ام وقت گذروندم. Than my kids. I gave him more time than my old lady. Like I poured my life into these people, bro. میگه کل زندگیمو، عشق و روحمو گذاشتم واسش. Like every second. میگه هر لحظه. بعدش هم گفته بود حتی بیشتر از دوست دخترم براش وقت گذاشتم. یانگ تاک توی این مسابقه جدیدش گفته که کل این داستانا و بگاهی‌های وایسل همش زیر سر لیل وودیه. The whole shit started because of Lil Woody. Damn. Fuck nigga, why? How the fuck you gonna tell, nigga? This shit started because of you. میگه چجوری تونستی ما رو لو بدی؟ تل یه اصطلاح به معنی لو دادن، دهن‌باز کردن، اعتراف کردن. The whole case, bro. This shit because of you, my boy. میگه کل پرونده به خاطر توه. The whole case because of Woody. Some sucker shit this nigga did to nut them. Some sucker shit. میگه این چاقال. We just being real niggas and your brothers and standing behind you. Fuck that. میگه ما واقعی بودیم و شما چاقالا به ما پشت کردید. You did some suck ass shit, but boy, these niggas better not fuck with you. میگه شما چاقالا به تمام معنایی. Now you got Shannon, Yak, me, Duke, and everybody else who got them on our side. You got all us going through shit because of your own action that you did. حرف زدنش خیلی باحاله. یه کل لیبل به خاطر تو رفتن زندان. On your own time. اگه حرف نمیزدی. And you folded. You told. You did the worst. I'd rather you tell the ops where I live than tell the police, nigga. خیلی جمله قشنگی گفت. میگه من ترجیح میدم تو به دشمنام بگی من کجا دارم زندگی میکنم، به دشمنام جامو لو بدی ولی به پلیس چیزی نگی. یه ترجیح میدم دشمنام جامو بدونن و بیان منو بکشن تا به پلیس بگی. We go to prison forever. Nigga, I'd rather die than go to prison. میگه من نزدیک بود واسه همیشه زندان بمونیم. میگه من ترجیح میدم بمیرم تا برم زندان. You better off telling the ops where I'm at, bro. حرف جالبی بود. راجع به بخشیدن گانا میگه دلیل اصلی که نمیتونه گانا رو ببخشه اینه که وقتی از زندان آزاد شد بهش هیچ کمکی نکرد. میگه تونیوان بهم کمک کرد، لیل بیبی بهم کمک کرد، فیوچر کمک کرد، دریک کمک بزرگ کرد، مثل اینکه 2 میلیون دلار بهش کمک کرده بوده. میگه ولی گانا هیچ کمکی به من و خانواده‌ام نکرد. یانگ تاک بس دیگه. تو تماس لو رفته زندان یانگ تاک اومده تیکه به تراویس اسکات و فاجعه استروورد هم انداخته که راجع به اون داستانم یه ویدیو قبلا ساختم، لینکش رو این بالا میذارم، پیشنهاد میکنم اونو حتما ببینید. تو این وایس گفته من دارم با زندگی واقعی دست و پنجه نرم میکنم و تراویس هم 11 تا قتل گردنش افتاده. البته تو اون داستان 10 نفر جونشون رو از دست دادن. با گفتن یانگ تاک هم باعث شد که این داستان دوباره سر زبونا بیفته. شاید واسه تراویس دوباره بد بشه. دریک هم اومده ماجرای ملاقاتش با یانگ تاک تو زندان رو تعریف کرده. گفته رفتم تو، یانگ تاک گفت داداش تو دیگه چه غلطی میکنی اینجا؟ من اصلا تا حالا این بخش زندان رو ندیده بودم. اومدم منو از سلولم کشیدن بیرون، گفتن تو اومدی ملاقات. گفتم اینا میخوان دیوونم کنن. ساعت 9:30 شب بود. مگه امکان داره این موقع شب ملاقات بدن؟ بعدش گفت داداش تو زیادی گنده ای. من از وقتی اینجام هیچ وقت ملاقات حضوری نداشتم. اینا گفتن تو اومدی، منو آوردن یه اتاق کنفرانس نشوندنم. این وضع خیلی عجیب بود. فکر کنم رابطه دریک و یانگ تاک با این وایسا خراب نشده. هنوزم دوستیشون پابرجاست. یانگ تاک یه توییت جدید زده خطاب به دوست دخترش ماریا. گفته عزیزم میدونم گند زدم و معذرت میخوام واسه همه چی که سرت آوردم. میگه لیاقت تو خیلی بیشتر از ایناست. مرسی واسه همه چی. من هر کاری که بگی میکنم تا این رابطه درست بشه. تو بهم نشون دادی عشق یعنی چی. امیدوارم واسه همیشه از دستت نداده باشم. یه چیز دیگه هم بگم، لطفاً کسی کاری به کارش نداشته باشه. اون هیچ تقصیری نداره. خودش کلی حالش بده سر این ماجرا، بذارین راحت باشه. او یعنی سر این ماجرا از هم دیگه جدا شدن؟
در آخرم یانگ تاگ اومده یه توییت زده گفته داستان تموم شد. یعنی فکر کنم این حاشیه بوده واسه پخش آلبوم. واکنش رالو و پی به موضوع اسنیچ هم ببینیم. یانگ تاگ توی مصاحبه رالو و پی مدیر لیبل کوالیتی کنترل رو متهم کرده که می‌خواستن با دادستانا همکاری کنن و حتی گفت رالو قرار بوده علیه خودش و وایفن لوچی شهادت بده. رالو توی ویدیو تو اینستاگرام جواب داده و گفته هیچ وقت علیه کسی حرف نزده و اصلا منطقی نیست بتونه تو سال 2018 در مورد اتفاقاتی که بعداً اتفاق افتاده شهادت بده. اون تایید کرده که مدرک روی کاغذ قانون خیابونیه و از یانگ تاگ خواسته که اگه چیزی داره سند رو کنه، وگرنه این حرفاش یا از روی نفرت بوده یا گمراهی. اینم از ماجرای اسنیچ یانگ تاگ. باید منتظر بمونیم ببینیم چی میشه. دمتون گرم که تا اینجا با من همراه بودید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا ویدیوی بعدی، بدرود.